سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم به یه ولاگ دیگه توی شهر لایجان. امروز دومین روزی است که توی این شهر هستیم. اومدیم به بازار روز لایجان، یه جای خیلی قشنگ و باصفاییه. به نسبت بازار رشت یه خورده خلوت‌تره ولی خیلی قشنگتر و تمیزتره. پس حتما تا آخر ویدیو با من بمونید، حتما دکمه لایک رو بزنید، سابسکرایب یادتون نره و اون زنگوله رو هم روی آل بذارید و هر نظری که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. بچه‌ها ما توی ویدیو قبلی که این بالا براتون میذارم از خیابون برق داخل لایجان شروع کردیم به فیلمبرداری. اونجا هم یه بازار خیلی قشنگیه که ادامه اون راه میخوره به این بازار روز شماره 2 که خیلی جای باصفا و قشنگیه. وقتی تا انتهای این بازار که بریم، حالا خودتون جلوتر متوجه میشید، میخوریم به خیابون‌های دور و اطراف این بازار که خیلی شلوغ‌تر و قشنگتر و واقعا اصلا یه بافت قدیمی خیلی خوشگلی داره. بچه‌ها دیگه توی بازار روز دیگه خودتون میدونید دیگه همه چی پیدا میشه، حبوبات هست، پوشاک، خوراک، میوه‌جات، همه چی پیدا میشه و خیلی نکته جالب مثبت خوبی که داره اینه که همه چی ارگانیکه. واقعا یه چیز خیلی خوب و با کیفیت بالا و قیمت مناسب تری هم داره اینجا به نسبت و واقعا یه جای خیلی باصفا و باحالیه. واقعا بهتون پیشنهاد میکنم که حتما به این شهر بیاید و از بازارش دیدن کنید. بچه آدرس کاملش هم داخل دیسکریپشن براتون میذارم، خیلی سرراست، زیاد پیچیده نیستش و شما راحت میتونید پیدا کنید. البته توی گوگل مپ که بخواید بزنید یا تو ویز بزنید راحت براتون میاد. خیلی جای باصفاییه و خیلی هم بزرگه. بچه شما خودتون بالاخره بازار زیاد رفتید، به نظر شما حالا تمیزترین بازار، قشنگترین بازار، اون بافتی که داره کدوم شهر بیشتر از همه قشنگتره؟ حتما داخل کامنت ها برای من بنویسید که اگه بشه حالا هر شهری هم که باشه اونجا براتون یه ویدیو تهیه کنم و به اشتراک بذارم که بقیه بچه‌ها هم بتونن این ویدیوها رو ببینن تا آخر. بچه خب الان اینجا انتهای بازاره ولی همینجا تموم نمیشه. ما الان میخوایم بریم به داخل خیابوناش و پیاده روهاش. اونجا هم اصلا یه صفای دیگه داره، یه بازار دیگه ای داره، واسه همین انقدر بزرگ و قشنگه. اونجا هم کامل بهتون نشون میدم. بچه ازتون معذرت میخوام که امروز یه خورده صدام کسله، یه خورده سرما خوردم، ازتون عذر میخوام. بچه اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید، خیلی به من کمک میکنه. اگه دوست داشتید سابسکرایب بکنید، هر نظری هم که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید، من جواب همتونم میدم. بچه اگه واقعا ویدیوهای من رو دوست دارید و لذت میبرید یه کامنت برای من بذارید، لایک بکنید، واقعا به انرژی میده، به پیج من خیلی کمک میکنه و حتما پیج من رو به بقیه دوستاتون هم معرفی کنید که یه کامیونیتی خیلی بزرگ و قوی بسازیم و قرار کل ایران رو با هم یه قدم بزنیم و جاهای قشنگش رو بهتون نشون بدیم. بچه شاید براتون سوال باشه که امروز چند شنبه است ما اومدیم، امروز روز دوشنبه است ما اومدیم به شهر لایجان و خودتون ببینید چقدر شلوغه دیگه. شاید براتون جالب باشه ولی هر روزش اینجا انقدر شلوغ و قشنگه. بعد به نسبت شهرهای دیگه شمال به نظر من لایجان خیلی مسافر بیشتر میاد تا بقیه شهرها.
بچه ها انتهای این خیابون که خودتون هم دارید ملاحظه میکنید و دست چپش اگه دقت کرده باشید کوچه زیاد داره. این کوچه ها همشون دوباره میخوره به بازار، روز شماره 2 و شماره 1 و از جمله خیابون برق که اونجا هم براتون ویدیو گرفتم داخل دیسکریپشن هستش، میتونید برید ببینید. انتهای این خیابون میخوره به میدون اصلی این شهر و وقتی که دست چپش میریم میره به طرف باغ موزه لاهیجان و اون شیطانکوه لاهیجان. بچه ها یه چیزی هم راجع به غذاهای این شهر بگم. خیلی غذاهای محلی و خوشمزه‌ای داره. حالا درسته اکثرشون خیابونن، شاید مثلا به مزاج کسی خوش نیاد، ولی واقعا این خیابونیاش خیلی خوشمزه ترن. اگه دوست دارید یه ویدیو خیابونی هم براتون بگیرم واسه فست‌فودیاش یا غذاخوریاش، حتما داخل کامنت ها برای من بنویسید. البته یه چیزی بهتون بگم، اینجایی که الان ما هستیم انقدر فست‌فودی، انقدر غذاخوری و رستوران زیاد داره که شما اصلا نگران غذا خوردن یا خیلی چیزای دیگه نباشید. خب بچه ها الان اینجا این همون خیابون است که مستقیم بریم میخوره اولش به باغ لاهیجان، دومیش میخوره به اون پارک لاهیجان و بغل پارک لاهیجان هم شیطانکوه لاهیجان هستش. خیلی جای قشنگ و باصفاییه. توی ویدیو بعد حتما براتون اونا رو هم میذارم. بچه ها ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید و دوست داشتید و لذت بردید. ببخشید که امروز خود صدام کسل سرما خورده بودم، ازتون عذر میخوام. حتما ویدیو رو لایک بکنید، اگه دوست داشتید سابسکرایب بکنید، من رو به بقیه معرفی بکنید. خیلی جای خفن‌تر و قشنگتری قراره بریم. پس تا ویدیو بعدی مراقب دلای زیباتون باشید.